و این دختر منه، سمین جلیل احمد. ایشونم عموی کوچیکت نفیس. سلام عمو. علیک سلام. پس سمین تویی اونی که بقیه مدالا و جایزه ها مال اون؟ بله من همون سمینم. ماشاءالله، آفرین بهت. خیلی از کلاس اول تا الان همیشه توی مدرسه شاگرد اول بوده. من شاگرد دومم. که اینطور بین کارنامه ما دوتا فقط یه نمره تفاوت داره. داداش پسرم خیلی لایقه، خیلی بچه باهوشیه. واقعا داداش، بچه هاتون واقعا لایقه. داداش نفیس، این دختر خوشگل با عموزاده‌اش آشنا نمی‌کنی؟ بله حتما. بیاین جلو، گردنم درد گرفت بچه ها، بیاین. خوبه. این دختر زیبا و دوست داشتنی من حال است و حاله اینام عموزاده هاتن. سلام کن. من علاقه ای ندارم.